بسم الله الرحمن الرحیم. رب صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج محمد و آل محمد و احشرنا فی زمرة محمد و آل محمد و الان اعداء محمد و آل محمد. وصایایی که حضرت خدیجه کرده: یا رسول الله، مرا ببخشید که در حق شما کوتاهی کردم. شخصی مثل حضرت خدیجه که اینجور همه چیزشو در راه اسلام داد، لحظه وفات اینجوری به پیامبر عرضه داشت، حضرت هم فرمود هاشا و کلا، من از شما تقصیری ندیدم، بلکه منتهای سعی و کوشش خود را در حق من نمودی. شما در خانه من زحمات زیادی را متحمل شدی، اموالت را در راه خدا بذل و بخشش نمودی. توبا لها که پیامبر این گونه مهر تأیید به پروندهش داشته باشه. بعد حضرت خدیجه عرضه داشت یا رسول الله، شما را وصیت می کنم به این دختر، و به حضرت زهرا اشاره فرمودن این دختر بعد از من یتیم و غریب است، کسی از زنهای قریش او را اذیت نکند، کسی به صورت او لطمه ای نزند. این دلسوزی یه مادر مهربان لحظه وفات، چون 5 سال داشت حضرت زهرا مادر را از دست داد. یا رسول الله، کسی به صورت او لطمه ای نزند، به روی او داد نزند و مکروهی نبیند. این سفارش ها رو در مورد دخترشون حضرت زهرا و سفارش های دیگر رو داشت. فکر میکنم تو همین شبکه عرض کردم که لحظه ای هم عرضه داشت یا رسول الله برید بیرون، عرضی دارم. حضرت بیرون رفت، نجوایی کرد با دخترش فاطمه، داخل شد. همون لحظه جبرئیل نازل شد، خدا سلام میرساند، میفرماید کفنج خدیجه با خود ماست از طرف ذات اقدس اله. چی گفتی خدیجه به فاطمه؟ عرضه داشت آقا حیا کردم به شما بگم، اونقدر از مال دنیا ندارم که یه کفن داشته باشم برای خودم. به دخترم گفتم بعد از مرگم به پدرت بگو من رو در لباس خودش کفن کنه، که هم کفنم کفن داشته باشم و هم از عذاب و قبر در ایمن باشم. یک کار که به اینجا رسید، اون صاحب اون ثروت و مال کارش به اینجا رسید و خدا هم جزاش رو داد. و جالبه بدونید یک روز در از وقتی که اقرار به وحدانیت و نبوت پیامبر داشت، نشاند حضرت خدیجه رو، پیامبر حضرت خدیجه رو کنار خودش نشاند و فرمود این جبرئیل است و میگوید برای اسلام شروطی است که عبارتند از اقرار به یگانگی خدا، اقرار به همه رسولان پیامبران، به معاد، اصول شریعت، احکام و اطاعت از اولوالامر و ائمه طاهرین. در اون زمان از فرزندان او یکی بعد از دیگری با براءت از دشمنان ایشان. پیامبر داره به حضرت خدیجه میفرماید جبرئیل داره میگه اینجور اقرار کنه ای خدیجه. حالا اینو گوش بدید، خدیجه علیه السلام به همه آنها اقرار نمود و ائمه طاهرین به خصوص امیر المؤمنین رو تصدیق کرد، هنوز قبل از هجرت به مدینه. پیامبر فرمود هو مولاکی و مولا المؤمنین و امامهم بعدی، این مولای تو این آقای خدیجه و مولای مؤمنین و امام اونها بعد از من. حضرت خدیجه همه رو پذیرفت، اقرار به ولایت کرد، یکی یکی اصول دین رو پیامبر از او عهد گرفت، آداب وضو، نماز و روزه و حج و جهاد و همه واجبات و محرمات. بعد پیامبر دست خود رو، حالا جالب اینم بدونید، به همین جا اکتفا نکرد، پیامبر دست خود را بالای دست امیر المؤمنین نهاد به این شکل، و حضرت خدیجه دست خود را بالای دست پیامبر نهاد و اینجور با امیر المؤمنین بیعت کرد حضرت خدیجه، هنوز قبل از هجرت و قبل از قدیر و قبل از این ماجراها. همون موقع اقرار به یگانگی خدا، معاد، عدل، تمام اینها و رسالت و امامت، اونم به نام امیر المؤمنین و اولاد طاهرینش، یک یک رو حضرت خدیجه
سلام الله علیها اقرار کرد و این هم خودش یکی از افتخارات حضرت خدیجه میتونه باشه که اون زمانی که شاید جز خصیصین اصحاب، شاید اونها هم نه، هنوز خبری از ولایت امیرالمؤمنین و امامت امیرالمؤمنین به ظاهر البته و الا که از ابتدای قبل از خلقت حضرت آدم بوده، به ظاهر هنوز خبری نبود به اون شکل. خدیجه، حضرت خدیجه سلام الله علیها به همه اینا اقرار فرمود و حتی بیعت کرد با امیرالمؤمنین به این شکلی که عرض کردم. یعنی اینقدر ضروری بود، پیامبر دستش رو گذاشت رو دست امیرالمؤمنین، حضرت خدیجه دستش رو گذاشت رو دست پیامبر که به همین شکل بیعت انجام داده باشه با حضرت امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات الله و سلامه علیه. مادر بزرگ ترین اسوه زنان، این شاهکار دست تو زهرای اطهر است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. جهاد رو در ابعاد مختلف زندگانی حضرت ما میتونیم مشاهده کنیم. مثلا یک جهاد، جهاد با عفت و پاکدامنی هست، چون برای یک زن اون چیزی که از همه چیز بیشتر ارزش و اهمیت داره عفت، عصمت و حیا او هست. در دوران جاهلیتی که کمتر بانویی پیدا میشد، کمتر زنی بود که آلوده نباشه، حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها معروف بودن به پاک دامنی، معروف بودن به طهارت و عصمت. کانت تسما به طاهره، اصلا یکی از القاب این بزرگ بانو در زمان جاهلیت طاهره بوده است، یعنی بانویی که پاک است و دامن او از هر گونه آلودگی پیراسته است. البته القاب دیگری هم در همون دوران جاهلیت برای حضرت خدیجه سلام الله علیها بیان کردند، مثلا سیدت النسوان، سرور همه زنها بوده حضرت خدیجه سلام الله علیها. حتی نام حضرت خدیجه در تورات آمده است، یعنی با این لقب که مبارکه است، او همنشین حضرت مریم سلام الله علیها در بهشت خواهد بود. این جمله در تورات پیرامون حضرت خدیجه سلام الله علیها بیان شده، قبل از آشنایی او با اسلام، قبل از آشنایی او با پیامبر دارای شخصیتی بسیار بلند مرتبه بوده. بنابراین اولین نوع جهاد در زندگانی حضرت خدیجه جهاد با عفت است، جهاد با عصمت و پاکدامنی است که کیان و شخصیت زن در عصمت و حیا و عفت اوست. نوع دیگر از جهاد، جهاد اعتقادی است، اینکه انسان همیشه در تلاش و کوشش باشه برای رسیدن به حق و حقیقت، برای پیدا کردن اون راه و روش و دین صحیح. حضرت خدیجه سلام الله علیها قبل از اینکه پیامبر خدا اعلان کنن و صریحا مردم رو به دین اسلام دعوت کنن، اعتقاد به پیامبر و رسالت پیامبر داشت و لذا اولین بانوی مسلمان حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها است. این مدال افتخار رو و این سند فضیلت رو به نام خودش ثبت کرده حضرت خدیجه که اولین بانوی مسلمان و از اولین انسانهایی هست که به پیامبر خدا ایمان آوردن. وقتی پیامبر خدا آمدن و به حضرت خدیجه جریان رسالت خودشون رو بیان کردن، این جمله رو به پیامبر عرض کرد. بعد از اینکه شهادتین گفت و اسلام خودش رو عرض کرد، گفت یا رسول الله طالما عرفت ذلک، من مدت هاست که میدانم تو پیامبر خدا، حجت خدا، پیامبر مرسل هستی. من پیش از این هم اعتقاد داشتم و باور داشتم و شهادتین گفت و اسلام خودش رو علناً آشکار کرد. این جهاد اعتقادی است. در دورانی که
همه مردم در شرک فرو رفته بودند، در بت پرستی فرو رفته بودند، حضرت خدیجه سلام الله علیها صریحا ایمان و اسلام خودش رو آشکار میکنه و اعتقاد خودش رو به پیامبر خدا بیان میکنه. این نیاز به جهاد داره، هر کسی موفق نمیشه. در اون زمان خیلی ها بودن که صحت ادعای پیغمبر براشون ثابت شده بود، اما هنر آشکار کردن اون رو نداشتن، هنر این که پا بگذارن در میدان ایمان و بندگی خدا و سختی ها رو به جان بخرن، این هنر تو وجود اونها نبود. اما حضرت خدیجه به محض این که پیامبر خدا رسالت خودشون رو اعلان کردن، با تمام وجود اون رو پذیرفت. این جهاد یک جهاد اعتقادی است و از اینها مهمتر جهاد بی‌نظیری بود که حضرت خدیجه نسبت به اموال خودش داشت، جهاد مالی. گاهی بعضی ها در وادی ایمان و عبادت میتونن موفق باشن، اما در آزمایش مال و ثروت پیروز میدان نیستن. اما حضرت خدیجه اون اموال انبوه رو به پای اسلام، به پای پیامبر و مسلمان ها ریخت و بدون هیچ منتی از دین دفاع کرد. این جهاد مالی حضرت خدیجه کبرا علیها سلام الله هست. اموال خدیجه کم نبود، 10,000 شتر داشت، 400 غلام و کنیز داشت که برای او کار میکردن، خدمت به او میکردن. اموال نقد او بسیار فراوان بوده که در تاریخ نوشتن و بیان کردن. تمام اونها رو بدون هیچ منتی تقدیم پیامبر کرد. هنوز بوی خدا میدمد ز پیراهنت، دمی که روح تو پرواز کرد از بدنت. زهی جلال سلام خدا به جان و تنت، که از بهشت فرستاد ذات حق کفنت. به دخترش فاطمه فرمود دخترم برو به بابات رسول الله بگو من از شب اول قبرم میترسم. اون عبایی که وحی برش نازل میشد نماز شبش رو میخون، با من کفنش کنه، دفنش کنه. عبا رو داد دست فاطمه و برد خدمت بی بی خدیجه. چقدر خوشحال شد. اما بعد از غسل جبرئیل اومد برا خدیجه کبرا کفن آورد. نمیدونم این دلتون تو این چند بیت، خدا برای حضرت خدیجه نگفته کفن آورد، اما چی شد کربلا بوریا آوردن برای پسر فاطمه. چه بدنی، هر طرف و بنی اسد می گرفتن، یه طرف دیگه رو زمین می افتاد. آخرش فرمود برید بوریا بیاریم. که از بهش فرستاد ذات حق کفنت. گرفتم آن که ز کوثر دهان خود شویم، مرا چه زهره که اوصاف، مرا چه زهره که اوصاف چون تو را گویم. همین یه بند. وفات تو نبود کم ز صبح میلادت، سلام بر تو و آباء پاک و اولادت. به شأن تو که بود رتبه خدا دادت، به به همین بس است که مولا علی است دامادت، همین بس است که مولا علی است دامادت. چو در ثنای تو گیرد به دست خیش قلم، ز خود گذشته و
پرواز می کند میسم. اسماء بنت عمیس یه وقتیت خیلی خدیجه کبرا ناراحته، خیلی پریشانه. چیه بی بی جان؟ یه دنیا گریه داره، هزار بارم بشنوی بازم این بار برای تازگی داره. فرمود اسما من دیگه رفتنی شدم، میدونی هر دختری شب عروسیش نیاز به مادر داره، من که یه دختر بیشتر ندارم، امون دختری مثل فاطمه، نگران دخترم هستم. صدا زد بی بی جان ناراحت نباش، قول میدم اگر بودم به جای شما برا فاطمه مادری کنم. اسما کنار بستر خدیجه بود و دلداری داد، اون شبیم که پیغمبر دست زهرا رو به دست علیزه بود. اسما بود و مادری کرد دلهای آماده. میخوام همه گریه کنید، خیلی سینم خسته است، مدد کنید. اما اون شبی که علی بدن زهرا رو غسل میکرد، اسما میگه من آب میریختم، مولا بدن زهرا رو غسل میداد، اما من بلند بلند گریه میکردم. یه وقت امیر المومنین فرموده اسما آروم گریه کن. چرا؟ از صدای گریه شما بچه هام به گریه میاد. اسما میگه من آروم گریه میکردم، بگم یا نه؟ گفت یه وقت نگاه کردم به سمت حجره، یه وقت دیدم حسن این آستین به دهانشون گرفته که صدای گریشون و همسایا نشنبه. آخه اما یه وقت از ما میگه دیدم مولا دست از غوز کشیده، سر به دیوار گذاشته، شروع کرد های های گریه کردن. چی شد مولا؟ اسما دستم رسید به پهلوی شکسته زهرا. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. حضرت خدیجه کبرا در بعضی چیزها هم تنها شخصند. اولین زنی هستند که پیامبر ایمان آورده، اولین زنی هستند که نماز خوانده، اولین همسر پیامبر هستند، تنها همسری هستند که با وجود ایشون پیامبر همسر دیگه‌ای رو نگرفتند. گرچه در زمان جاهلیت اینطور بود که اگر زنی سنش از مرد بزرگتر بود، حتما مرد یک زن دیگه ای رو از خودش کوچکتر همراه با او می گرفت، ولی پیامبر با وجود اینکه 15 سال اختلاف سن داشتن، حدوداً 15 سال با حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها، اما همسر دیگه ای اختیار نکردند و این مقام بالای حضرت خدیجه کبرا رو می رساند. پیامبر لقب کبرا رو خودشون به حضرت خدیجه دادند و ایشون رو کبرا نامیدند و این از بزرگی حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها حکایت میکنه. همچنین ما در روایات خودمون، در ادعیه خودمون هم نسبت به حضرت خدیجه کبرا صفات بزرگی داریم. مثلا در دعای ندبه میخوانیم که خطاب به اهل بیت علیهم السلام اونها رو وابن خدیجه الغرا میخوانیم، وابن خدیجه الغرا. حضرت خدیجه رو با صفت غرا، ارجمند و بزرگ نام میبریم. خب ایشون مادر حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها بوده اند و همین یک منقبت بسیار بالاست. مادر همه اهل بیت علیهم السلام بودند به واسطه ایشون و ما در زیارات حضرات ائمه علیهم السلام همگی
همگی رو خطاب میکنیم به فرزند حضرت فاطمه زهرا و فرزند خدیجه کبرا. بنابراین این مقام در همه زیارات اهل بیت علیهم السلام هم دیده شده و اون بزرگی ایشون رو میرساند. حضرت امام حسین علیه السلام روز عاشورا وقتی میخواستند خودشان را معرفی کنند، خودشون رو به نام مادرشون و به نام مادر بزرگشون معرفی کردند. گفتند من فرزند حضرت فاطمه زهرا دختر پیامبر هستم و فرزند حضرت خدیجه کبرا هستم. این مقام والای حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها را میرساند. همچنین حضرت سجاد علیه السلام در دمشق وقتی میخواستن خودشون رو معرفی کنن، گفتن انا ابن محمد المصطفى صلی الله علیه و آله و سلم، خودشون رو فرزند پیامبر، و پشت سرش انا ابن فاطمه الزهرا انا ابن خدیجه الکبرا، و خودشون رو فرزند حضرت فاطمه زهرا و خدیجه کبرا شمردند. این نکته رو هم عرض کنیم که مقام بالای حضرت خدیجه کبرا بالاتر بیاید، و اونم این که در معراج پیامبر، در روز معراج، جبرئیل در انتهای کار خطاب می کنند به حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم که وقتی برگشتی سلام خداوند و سلام مرا به حضرت خدیجه برسان. وقتی حضرت پیامبر نازل می شوند که اتفاقا در منزل خدیجه کبرا سلام الله علیها نازل می شوند، خطاب به حضرت خدیجه این سلام را میرسانند. و ببینید حضرت خدیجه چه معرفت بالایی داشته است که در جواب اون سلام این جمله را بیان میفرماید. میگن ایشون که ان الله هو السلام، خداوند خودش سلام است، سلامتی است، و منه السلام، هر سلامی هم از اوست، و الیه السلام، و سلام هم به او برمیگردد، و علی الجبرئیل السلام، هم جواب سلام خدا را با اون سه جمله و هم جواب سلام جناب جبرئیل رو میدهند. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز شبکه جهانی امام حسین علیه السلام و عرض تسلیت به مناسبت وفات ام المؤمنین حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها. به همین مناسبت در خدمت شما عزیزان هستم تا چند ویژگی رو از زندگی حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها براتون بخونم. ویژگی اول، پیامبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودند جبرئیل از طرف خداوند بر من نازل شد و خطاب کرد ای محمد، حاجت من این است که از طرف خداوند منان و من به خدیجه سلام برسانی. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله سلام خداوند و جبرئیل رو به حضرت خدیجه رساندند، حضرت خدیجه در جواب فرمودند خدا سلام است و سلام از او و به سوی اوست. اما ویژگی دوم این که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله در وصف حضرت خدیجه سلام الله علیها فرمودند هرگز خداوند همسری بهتر از خدیجه من عطا نکرده است. در آخر این کلام رو بعد خدمت شما عزیزان یادآوری کنم که زمانی که عایشه به حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها توهین کرد، پیامبر خدا خطاب به او فرمود ای عایشه، این گونه درباره خدیجه سخن مگو، او اولین زنی است که من ایمان آورد و برای من فرزند آورد و تو از این نعمت محروم گشتی. بنده هم از حضور شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنم و مرخص میشم. یا علی.